شعری برای مادر آسمانی عزیزم. نرفت از سرم هرگز هوای تو مادر، هنوز می تپد این دل برای تو مادر. چه سان زبان بگشایم که خجلت آهنگم، نکرده ام دل و جان را فدای تو مادر. چه چاره گر نبرم داغ هجر تو به عدم، امید قلب حزینم لقای تو مادر. چو شبنم است سر و برگ و رنگ و این گلشن، مدام می شنوم من صدای تو مادر. در این چمن که حضور جفاست مضمونش، چه نعمت است به عالم و وفای تو مادر. مقیم منزل عزت کسی توان گشتن، که بود حاصل کارش رضای تو مادر. نشد ز کیف و عمر کم چشم ما روشن، حقیقت است به هر جا صفای تو مادر. رموز جوهر توست بایزید و بایقرا، به این مقام رسیدن عطای تو مادر. نبود لایق این گنج و این کمال رفیع، اگر نبود نصیبش دعای تو مادر. به شادی روح همه مادرای آسمانی یک صلوات بفرستید.